سلام، امروز قراره با هم آبگوشت کشک عراکی درست کنیم. به زبان عراکی به این آبگوشت دوگول دودار هم گفته میشه. برای شروع 2 عدد پیاز و نگینی خرد میکنیم. میزان مواد اولیه‌ای که میگم برای حدود 3 تا 4 نفر. یه پیمانه نخود رو از شب قبل خیس میکنیم تا نفخش بره. نخود، پیاز و 100 تا 200 گرم گوشت رو داخل قابلمه میریزیم. میتونید از گوشت گوسفندی یا گوشت گوساله استفاده کنید. فقط یه مقدار استخون هم داشته باشه که خوشمزه تر بشه. بعدش بهش یک قاشق چایخوری زردچوبه اضافه میکنیم و یک کمی هم فلفل سیاه. ادویه‌مون همین. 8 تا لیوان آب اضافه میکنیم و میذاریمش روی حرارت تا گوشت ها و نخود کامل بپزه. میتونید از زودپز هم استفاده کنید ولی با قابلمه حدود 3 تا 4 ساعت طول میکشه. بعد از اینکه آب گوشت به جوش اومد، کفایی که روش تشکیل شده رو حتما جدا کنیم و بعد اجازه بدیم بپزه. در عراق مرسوم هستش که در کنار گوشت و نخود یک تکه چغندر قند سفید هم سرو میشه. این واسه اینه که شیرینی چغندر و یک کوچولو ترشی کشک با هم یک تعادل ایجاد کنه و فشار شما احتمالاً نیفته. من چون خارج از ایران هستم و دسترسی به چغندر سفید ندارم، از سیب زمینی شیرین دارم استفاده میکنم. حالا شما هر کدومه که داشتین تمیز بشورین و بذارین کامل بپزه و کنار بذارین تا بعداً سروش کنین. برای روی آبگوشت میخوام نعنا داغ درست کنم. حدوداً 1/4 استکان روغن میریزم کف یک تابه و میذارم تا گرم بشه. نیاز به 1 قاشق غذاخوری نعنا و 1 قاشق غذاخوری گل زرد داریم. گل زرد اگر نداشتین میتونین از 1 کوچولو زعفران هم استفاده کنید. بعد از اینکه روغن گرم شد، نعنا و گل زرد رو اضافه کنید و حدود نیم دقیقه تون هم بزنید و بعد سریع از روی حرارت بردارید و به یه ظرف دیگه منتقل کنید تا نعناتون نسوزه. بعد از 3-4 ساعت میبینید که آبگوشت کم شده و حدوداً اندازه 3-4 نفر آب مونده. این یعنی دیگه آبگوشتتون کافیشه. نخود و گوشتم کاملا پخته شدن. البته که نخوداتون نباید شکل ظاهریش رو از دست بده. و حالا قسمت هیجان انگیز ماجرا اضافه کردن کشکه. حدوداً 200 تا 300 گرم کشک رو یک کمی آب جوش بهش اضافه کنین تا یک کمی شل بشه و حالت سس غلیظ بگیره. بعد کشک رو به آبگوشت اضافه کنید و حرارت بسیار کم کنین تا اینکه کشکتون دونه دونه نشه. بعد از اینکه 3-4 دقیقه کشک و نخود با هم دیگه روی حرارت بودن، حالا مزه‌اش رو تست کنین و نمک اضافه کنید. قبلش نمک اضافه نکنین چون ممکنه کشکتون شور باشه. نمکش رو اندازه کنین و بعدش هم نوبت اضافه کردن نعنا هست. نعنا که اضافه کردیم حدود 5 دقیقه دیگه روی حرارت بمونه کافیه. آبگوشت ما آماده است. البته در بعضی از جاهای دیگه مرسوم هستش که در نیم ساعت آخر پخت چند تیکه بادمجون سرخ شده هم به آبگوشت اضافه میکنن. باز این سلیقه‌ای، اگر دوست داشتین شما هم میتونین اضافه کنین. برای سرو آبگوشت مرسوم هستش که نخود رو نمیکوبن و جداگانه سرو میکنن. حالا باز شما اگر دوست داشتین میتونین بکوبین و گوشت کوبیده درست کنین. ولی شکل اصلی و واقعی سروش به این صورته که داریم میبینیم. البته به جای سیب زمینی شیرین معمولا چغندر قندی هستش و به جای نون تازه خانگی هم از نون خشک سنتی استفاده میشه که طعمش رو چند برابر میکنه. میتونین از سبزی خوردن و پیاز هم در کنارش استفاده کنید. من خودم به شخص عاشق این آبگوشت هستم و خیلی درستش میکنم. امیدوارم که شما هم درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. لطفاً نظرتون رو برام کامنت کنین و اگر سوالی داشتین خوشحال میشم که بهتون جواب بدم.